وقتی که لشکر محاصره شد اومدن خدمت وجود مقدس ابی عبدالله، گفتن آقا اینو محاصره کردند، میگن ما دستور داریم برای حمله، چه کنیم؟ حضرت اولین جمله که فرمودن عباس کجاست؟ وجود مقدس ابوالفضل که آمد خدمت حضرت فرمودن ارکب به نفسیت، سوار بر مرکب شو، برو به اینها بگو که چه میخوان. اگر هیچ شأنی برای ابوالفضل ما بلد نبودیم و نمیدانستیم و ثبت نشده بود، همین واژه بلند به نفسی اند کافی بود برای اینکه بزرگترین مدال برای ابوالفضل علیه السلام باشه. جان حسین